خب دوستان عزیز سلام خدمت شما. ساعت 3 بعد از ظهر به وقت واشنگتن، نیویورک، شرق آمریکا، 12 ظهر به وقت غرب آمریکا و ساعت 9 شب به وقت آلمان هست. خیلی خوشحالم که باز هم فرصتی پیش آمد با آقای یزدان خدابند لو باشیم. ایشون اون روز که من ویدیویی رو گذاشتم و با آقای پروفسور هوشنگ امیراحمدی صحبت کردم، ایشون گفتن که مایل هستن درباره اون برنامه صحبتی داشته باشن. درباره اون برنامه من به شما دوستان هم گفتم که روی صفحه بایگانی تلویزیون مردم هست، میتونید برید اونجا ببینید. ضمناً روی فیسبوک هم هست، یه مقداری جستجوگر باشید، کاوش کنید تا پیدا کنید. و اگر صحبتی دارید درباره یک ساعت صحبتی که آقای امیراحمدی درباره ملت‌گرایی به جای ملی‌گرایی کرده بود، شما هم مثل آقای خدابندلو حق دارید صحبت کنید و ما نظراتتون رو بشنویم. باز هم به شما سلام میکنم، خوش آمد میگم، این شما و این هم بینندگان و شنوندگان تلویزیون مردم در سر تا سر جهان. بفرمایید. درود بر شما آقای سروی و شنوندگان و بینندگان شما. در این سلسله گفتارها یا گفتگوهای جدید من میخواهم با شما پیرامون حدیده آسیب شناسی صحبت بکنم. آقای خداوند، من فکر کردم شما میخواهم قبلش چند دقیقه درباره آقای بله. دارم اشاره میکنم، اما قبل از پرداختن به اون، چون مبحث بسیار طولانیه، هرچقدر وقت باقی موند، قبل از اون من میخواستم یه مقداری با شما پیرامون صحبتهای آقای احمدی گفتگو بکنم و به چند مطلب اشاره بکنم. ابتدا از شما تشکر میکنم که ایشون رو دعوت کردید، چون این یکی از نخبگان سیاسی کشور ماست و با وجود این که بسیاری مخالفان هنجار و ناهنجار زیاد داره، با این حال حرفاشو داره میزنه و همین این گفتگوی اخیری که با شما داشت نشان داد که آنتنهاش داره ردیابی هوشمندانه میکنه. منتها در حکمهایی که صادر میکنه طبیعتا سعی میکنه اون حکم منطبق با منطق سوریه ارسطویی باشه، اما وقتی که استنتاجهاشو میخواد منطبق کنه با جامعه، کاملا منطبق با جامعه نیست، یعنی منطبق با واقعیت نیست. به چند نمونهش من اشاره کنم. ایشون درباره جهانی شدن صحبت میکنه. خب من در گفتگوهای قبلی با شما صحبت کرده بودم درباره همین این موضوع. خیلی دوست دارم که این کتاب رو معرفی کنم در اینجا. دیده میشه خوب؟ بله، لیبرالیسم غرب، ظهور و سقوط، چاپ سوم. بله، اینجا درباره ظهور و سقوط صحبت میکنه، درباره لیبرالیسم و لیبرالیسم در اینجا چکار میکنه. و ایشون هم در ابتدای صحبتهاش و یه نقبی میزنه به عملکرد لیبرالیسم. بعد من قبلا هم یک کتابی برای شما نشون داده بودم در گفتارهای قبلی، این کتاب هست، تدارک قرن بیستم، تدارک قرن بیست و یکم، بیست و یکم جهان تا سال 2025. ببینی؟ بله. دیده میشه کاملا؟ بله بله. خب در این کتاب که پولکندی نویسندش هست و آقای عباس مخبرمون رو ترجمه کرده، وضعیت رو تا 25 سال آینده ترسیم میکنه و عموما اشاره میکنه که جهان به سه کوله یا سه قطب اقتصادی تقسیم میشه در نهایت، که یک قطب آمریکا هستش با اون کشورهای آمریکای لاتین، یک قطبش همین این اروپا هستش با اتحادیه اروپا، یک قطبم اون پایین به وجود میاد در اون جنوب شرقی آسیا که اعضاش مثل استرالیا، ویتنام، چین و یه تعدادی از این کشورهای خاورمیانه اینا هستند.
و من توصیه میکنم که اگر ایشون میتونه این کتاب رو یه بار مطالعه کنه. در تدارک قرن 21 جهان قرن 21 برای اینکه یه سری مسائل رو مطرح کرده توی این کتاب که من اینو 15 سال پیش خوندم که تقریبا همسو هستش با اندیشه های ایشون. بعد درباره ظهور فاشیست وقتی که صحبت میکنه که به هیتلر رو اجرا میکنه، من به هموطنانم توصیه میکنم این کتاب ظهور و سقوط رایش سوم مال ویلیام شاریر که اینم هم یه انگلیسی هست، دو جلده، دیده میشه؟ بله بله. این رو حتما مطالعه کنم که بسیاری از مطالب که این کتاب هست که من در گفتگوهای مفسرین سیاسی نمیبینم. بعد درباره ملی‌گرایی صحبت میکنه که در ایران کار نکرد. من فکر میکنم که ایشون یه مقداری دیر متوجه شده یا اینکه دیر دوزنش افتاده. خب یعنی از همون موقعی یعنی که شما فکر میکنید کار کرده یا نکرده؟ یعنی با ایشون ایشون میگه کار نکرد، یعنی عمل نکرد. خب میدونه در صورتی که برعکس عمل کرده. بسیار عالی، بفرمایید. شما در نظر بگیرید از انقلاب انقلاب 57 این سو ملت ایران نهاد سلطنت رو جمع کرد، به بایگانی تاریخ سپرد، نظام جمهوری اعلام کرد که من در یک جلسه فقط درباره جمهوری ایرانی و هویت ملی صحبت کردم برای شما و در اونجا این مسئله رو مطرح کردم. حدود 10 صفحه 20 صفحه مطلب بود که تمام وقت چیز رو در بر گرفت. در انقلاب 57 ملت ایران نظام جمهوری اعلام کرد، اما متاسفانه تا کنون من کسی رو ندیدم که بیاد درباره مزایای نظام جمهوری و مضرات نهاد سلطنت و ولایت فقیه صحبت بکنه. این مثلا این هستش که این پدیده ملی‌گرایی که از همون موقع آغاز شده آهنگش خورده و روز به روز با شتاب بیشتری داره پیش میره. شما کافی هستش به همین صفحه های فیسبوکی و به فیسبوک و شبکه های موازیش توجه کنید، انبوهی از این مطالبی که به ایرانگرایی، به ایران باستان که البته ایشون هم اشاره میکنه، به ایران باستان در اونجا مشاهده میکنه. اگر این گرایش به ملی‌گرایی نیست چی هست؟ بعد خیلی زیاد درباره این واژه ملت سازی، یعنی داره توضیح ماره مرتب توضیح میده که ما ملت سازی نکردیم، غرب ملت سازی کرده، ما ملت سازی نکردیم و این ملت سازی رو در مقابل ملی گرایی قرار میده. اینا همشون هم ریشه هستند و یه ذره بیشتر توضیح بکنیم. و بعد وقتی که درباره ملت ما میخواییم حالا ملت ساختن یا ملت گرایی صحبت بکنیم، اون کانون اصلی موضوع مسئله ملته. ابتدا ملت رو باید تعریف کنیم. خب ایشون هم سعی میکنه، منم در اینجا به سهم خودم تعریف میکنم. ملت به جماعتی از انسانها گفته میشه که در یک منطقه از جغرافیای جهان دارن زندگی میکنند و در همزیستی و سلوک زیستن در درازای تاریخ دستاوردهای مادی و معنوی تولید و زمینه مدنیتشون کردن. یکی از اون نافذترین آنها مسئله زبان هست، دیگری مسئله مذهب هست، دیگری نهاد سیاست هست، یکی دیگرش نهاد دیانت هست. اینا همه اینها توی همین جدول ملی‌گرایی قرار میگیره. بعد صحبت میکنه درباره ملت سازی، اما هیچ توضیح نمیده که متضاد این ملت سازی چه چیزی بوده. فقط در اون آخرهای بحث فقط اشاره میکنه کوتاه به مسئله امت، اما امت رو هم تعریف نمیکنه که چگونه شاکله، چه صیغه‌ایه.
من در اینجا تعریف میکنم. امت یا امت مسلمان وقتی که میگیم، در واقع جای موضوع و محمول در این جمله عوض شده. یعنی اینه که ما نمیتونیم بگیم امت رسماً چی هست، باید مسلمانی وجود داشته باشه که بگیم امت مسلمان. و در تمام طول این 1400 سال اخیر تمام دولت ها روی کار اومده بودن با همکاری همین نهاد دیانت، مشغول شدن در جهت امت سازی و از اون طرف تخریب ملیت ایران. آقای خداوندلو ببخشید من حرفتون رو قطع کنم، شما یه سوالی کردید که آقای احمدی، امیر احمدی بیان پاسخ بدن که این وجود وبسایت ها، پیدایش این صفحه های مختلف، آیا اینها ملیگرایی به اصطلاح یا ملتگرایی نیست؟ خب صبر میکنیم تا ایشون پاسخ بدن، ولی نظر خود من اگه این باشه که به نظر من نه، این نیست، این پیدایش یه نوع اون مثل شور حسینی یا هیجان اجتماعی و پیدایش یک جنبش نجات پرستی غلط هست، اونجا شما چی میگید؟ و این ماجرای ملت سازی از سوی آقای احمد، امیر احمدی، آیا به نظر شما عملی هست یا نیست؟ بله عملیه. من دارم بگم که ایشون جزو یکی از اون نخبه‌های سیاسی است که آنتن‌هاش داره ردیابی هوشمندانه میکنه و داره امروز میفهمه وقتی که میخواد بره اونجا کاندید ریاست جمهوری بشه، طبیعیه که این هوشمندی رو داره که چه شعارهایی رو باید انتخاب بکنه که رأی بیشتر بتونه بیاره. الان انگوش گذاشته روی ملت سازی، ولی با این حال باز با ملیگرایی داره نوعی بگیم لاس میزنه، در صورتی که همینه ملت سازی در راستای ملیگراییه. یعنی وقتی که یک جماعتی به طرف ملیت گرایش داره پیدا میکنن، یک حرکتی در اونجا داره صورت میگیره. این حرکت بعد از انقلاب آغاز شده. حالا من خیلی تعجب کردم از شما، شما میگویید این ملیگرایی حقیقی نیست. خب سوال من از شما این استش که چگونه باید باشه که حقیقی باشه؟ آخه میگم که اون روز با این صحبتی که شد، تفاوت ملیگرایی و ملتگرایی الان شده دو تا بحث مختلف. به نظر من میاد از این بحثایی که من میبینم، مثلا یه خانمی دیروز نوشته بود اینها که میگوین اینجوری، ای کاش یک کسی بگوید من ایرانی واقعی هستم. من برای ایشون نوشتم من اهل شیرازم، دوست دارم شما برای من بنویسید ایرانی واقعی بودن یعنی چی، من شرایط خودم رو نگاه کنم ببینم هستم یا نه. امروز اتفاقا قبل از برنامه شما یه پیغامی رو گذاشتیم که اون دوستمون در رابطه با همین نژاد شناسی و ژنای مختلف و اینها صحبت میکنه که یه آزمایشی رو انجام دادن، اونهایی که مثلا مثل هیتلر گفتن نژاد آریا خوبه و نژاد جرمن خوبه و اینها، خیلی از اینها که اینجوری فکر میکنن بعدن وقتی میرن تو اون آزمایش دی ان ای میبینن که برعکس تو وجود اینها بیشتر از همون چیزی که ازش متنفرن وجود داره. یه وبسایتی هم هست به نام 23andMe، یعنی 23 و من، نمیدونم حالا با آلمانی هم شما فکر کنم میشه دقیقش توانت، یادم رفته. در اصل اینو اگه نگاه کنید ویدیوهاش خیلی جالبه، خانم سیاه پوسته میاد میگه من سیاه پوستم و خیلی هم افتخار میکنم، بعد نشون میدن که اصلا خانوادهش از اروپا و نروژ و فلان و اینها اومده، یک قسمتش به وایکینگا میخوره. من به این خاطر دارم میگم همینو ازتون اجازه گرفتم که آیا من هم اجازه دارم به عنوان کسی که از صبح تا از سرم توی این فیسبوک ها هست میبینم یکی نوشته وطن ایران، جانم وطن ایران، ولی حاضر نیست عکسشو بذاره، حاضر نیست اسمشو بذاره، که یه وقت نبادا $2 €2 دو هر چیزی که بگیم بهش ضرر بخوره، ولی میگه جانم فدای ایران. این یک دروغی بیش نیست، این نظر شخصی منه و دوستان هر نظری داشته باشن میتونن داشته باشن و با شما هم در میون بذارن. بفرمایید. بله،
ببینین، اولا اون دی ان آ شناسی و نمیدونم اون کارهایی که برای ژن شناسی حرف میکنه، اینا کارهای بسیار مشکوکیه. ما از کجا میتونیم مثلا بفهمیم که دی ان آی حضرت محمد چگونه بوده و بعد چه بکنه و بعد بگم بله برن از استخونهای واقع مونده شو اوناشو بررسی بکنن بعد بیان مطابقت بکنن فلان این حرفا؟ اینا خیلی کار مشکوکه، اینا در حوزه‌های سیاست استعماری داره صورت میگیره. این از این. اما این مثلا صفحه ها که گفتید، خب بله صفحه های مختلف زیادی هست، ولی این اشاره شما درست است که یک نفر اومده اونجا داره از ملیت یا ملیت ایرانی و هر چیزی که مربوط به ایرانه داره دفاع میکنه، شعار داره میده، هم اسمش جعلی هستش هم تصویرش جعلیه. یعنی با اینا اصلا شما نمیتونید چی هستش. حالا این برای چی هستش؟ به خاطر اینکه بسیاری از اینا میترسن. من یه بار به شما در یک بحثی اشاره کردم که من تو این گروه ها افراد رو دارم دعوت میکنم، میگم عزیزم این مطلبی که شما الان تو خونت گذاشتی تو صفحه خودت، اینو بیار بذار تو این گروه ها. میترسن بیان، میترسن. اینا هم از همین جمله هستن. یعنی اومده درباره ملیت داره همون گام های اولیه رو بر میداره، بحثی داره میکنه، شعارشو داره میده، منتها هم اسمش جعلی هستش هم تصویرش جعلی. خب ببخشید آقای، ما نمیدونیم چه کسی پشت این تصویر بود. آقای خدابنده رو، این میشه درست مثل چیزی که مثلا الان آقای مسعود رجوی اگر زنده است به خاطر ترسش و به خاطر جون خودش رفته یه جایی قایم شده، بعد به دیگران میگه برید ایران رو نجات بدید، برید منفجر کنید، برید بزنید. منم دارم همینو میگم، اول کسی که میترسه شرایطی رو درست کنه که دیگه ترس وجود نداشته باشه. به قول اتفاقا من از شما نقل قول کردم در تناقض در رفتار ما داره. بله از شما نقل قول کردم در قسمت برنامه خودم و گفتم که وقتی برای آقای یزدان خدابنده رو مینویسم آری به اتفاق میتوان جهان گرفت، ایشون برای من مینویسه سربی جهان پیشکشت، فعلا بذار شهر خودمون و ایران و اینا رو بگیریم. من همینو دارم میگم، میگم اتفاقا چون اینها به خودشون دروغ میگن باعث شده یه ترس بیشتری رو هم درست کنن، که این ترس بیشتر یعنی به من و شمایی که اسم حقیقیمونو میذاریم تو فیسبوک میگیم که نکنه اونها درست میگن و ما خیلی داریم به اصطلاح چی میگن، نمیخوام بگم شجاعانه، خیلی داریم بیمغز عمل میکنیم که خودمون رو به خطر میندازیم. اینا باعث ترس زیاد و کاذب شده. من میگم کسی که میترسه عکس خودشو بذاره، کسی که میترسه معرفی خودشو، بهتره خفه خون بگیره تا روزی که آزاد بشه اقلا از خودش، بعدن بیاد به دیگران بگه بله بیا بریم ایران رو آزاد کنیم و الی آخر. بفرمایید. ببینید من موافقم با نظر شما. ببینید من اینا رو چون من میگم که پشت این تصویر و این اسم چه کسی مخفی شده، من میام برای شناساییش به نطق و بیانش، یعنی به سبک نگارشش و شیوه گفتگوش دارم گوش بگارم، میبینم که عموما اینا جوان هستند و افراد بالای 50 سال عموما عکس جعلی و تصویر جعلی نمیگذارن. خیلی هاشون نگاه میکنم میبینم که افرادی که توی گروه من هستن، توی لیست دوستان من هستن، اونایی که بالای 50 سال دارن اسمشون حقیقیه، تصویرشون هم حقیقیه، اما بسیار دیگه نه اسمشون حقیقیه نه اینجا. با این حال خب با اینا باید مدارا کرد، یعنی اینه که فعلا آغاز کاره. خب در یه جای دیگه آقای امیر احمدی صحبت میکنه درباره بیکاری، میگه که 30% جوانان ایران بیکاره و متاسفانه به مسببش اشاره نمیکنه. در تمام طول این گفتگویش که تقریبا 59 دقیقه 30 دقیقه طول کشید که بیش از 50 دقیقه شویشون داشت صحبت میکرد، ابدا به نقش جمهوری اسلامی اشاره نمیکنه. اجازه بدید تو این باره من یک مطلب کوتاهی رو بخونم. این تنها 30% ملت جوانان بیکار نیستن. در این مطلب کوتاه من اینو بارها بهش اشاره کردم، این کشور بلادیده کجاست؟ بعد اشاره میکنم ایران ام القرى جهان شیعه، بهشت ملایان، افته بر دریای نفت، کشوری است با 20 میلیون فقیر محتاج نام نانشم، 9 میلیون بیکار. این آمارها رو از خود روزنامه‌های
ایران به دست آورده ما 9 میلیون بیکار، 4 میلیون معتاد، بیش از 800 اعدام در سال، 3 میلیون زن تنفروش، 14 میلیون افسرده روان، 1 میلیون و 700 هزار کودک کارگر، 1.5 میلیون محروم از تحصیل، 180 هزار فراری آسی با 11 میلیارد دلار خسارت ناشی از فرار مغزها در سال، انتقال هر ساله میلیاردها دلار ثروت ملی به عربستان جهت زیارت حج، بزرگترین مصرف کننده تریاک، هروئین، شیشه و کراک در جهان، از هر 10 ازدواج 6 طلاق، همسرآزاری 65%، کودک آزاری 30%، فروش 13 هزار کلیه در سال، 110 هزار نفر با مدرک دکترا در رشته های گوناگون بیکارند، بی سواد 9 میلیون، بیمار مبتلا به ایدز 40 هزار، ثبت 80 هزار سرطان جدید، کثیف‌ترین پایتخت جهان در آلودگی هوا، 450 هزار تصادف رانندگی با بیش از 25 هزار کشته در سال، 17 تا 20 هزار چک برگشتی در روز، 8 میلیون پرونده قضایی در سال، سن بزهکاری زیر 10، کف سنی فحشا 14، اعتیاد 13، خودکشی روزانه 13 نفر و 60 هزار نفر در سال، رابطه نامشروع زنان شوهردار 5.3 درصد، سقط جنین غیرقانونی با عدد غول‌آسای 250 هزار در سال، و زنان کارتون خواب بی سرپناه در شهر تهران بیش از 10 هزار و مردان در سنین مختلف هزاران نفر، 22 درصد درگیری ها و 40 درصد سرقت ها به دلیل مصرف مواد مخدر، زندانی بیشمار و اتحادیه کلان رادخاران ملا و مکلا متمرکز در بیت رهبری در رأس امور. به این قسمت آقای احمدی اشاره نمی کنه. در این کشور همکنون 22 میلیون دختر و پسران مجرد به علت بیپولی و نداشتن وضاحت مالی نمیتوانند ازدواج کنند و تشکیل خانواده بدهند و دانش آموزان را تنبیه میکنند تا یاد بگیرند خوب بنویسند و هنگام بزرگسالی به جرم خوب نوشتن و بیان حقیقت قلمها و ستون فقراتشان را میشکنند. طبیعی است که ماهی از سرگنده گردد نیز دو. خب دوست دارید باز هم به این بحثه آقای احمدی ادامه بدیم؟ نه، چون قرار ما این بوده بپردازیم به اصل هست. بله، بحث هستی، چون شما اصلا رشتتون آسیب شناسی هست، قرارمون این بود که یه مقداری در رابطه با آسیب شناسی فرهنگی صحبت کنید، بعدش هم اگر وقتی بود در رابطه با اینکه علت عقب ماندگی کشورهای اسلامی از غرب چیست، ما چرا عقب ماندیم و آنها پیش رفتن. بفرمایید. بسیار خوب. اما قبل از اینه که این مسئله رو شروع کنم به یه موضوع خیلی کوتاه دیگه رو اشاره کنم که آقای احمدی اگر این مطلبی که من اشاره میکنم بدونه براش خیلی خوبه. ایشون داره صحبت میکنه که انگلیس از اتحادیه اروپا داره میخواد بزنه بیرون و میگه ما آزاد شدیم. خب حالا چون اون نقش امت رو زیاد بهش بها نداده یا بهش توجه نکرده یا در کانون بحثش قرار نداده، متوجه نیستش که این تشکیل اتحادیه اروپا در واقع ساختن یک امت اروپایی بود و انگلیسی متوجه است، از بیرون کار میکنه که نمیخواد نقش امت رو پیدا بکنه. متوجه هستی چشون؟ یعنی وقتی که داره از اتحادیه اروپا داره میزنه بیرون، میگه من نمیخوام امت اروپایی تبدیل به امت اروپایی بشم، یعنی اون امتی که مرزها رو برداشتن به یک واحد بزرگ تشکیل دادن،
نمیخوام من در معده اون امت اروپایی هضم بشم، در صورتی که ما در این 1400 سال اخیر در معده امت هضم شدیم و طبیعی هستش که ملیت در بین ما تخریب شد. خب حالا ما میخواییم درباره آسیب شناسی صحبت بکنیم. شما میتوانید اون تصویر دیانت اسلامی رو که برای شما فرستادم رو نشون بدید؟ اجازه بدید. بله، یه هرم مثلث‌گونی هست که در اونجا من ساختار نظام اسلامی رو، دیانت اسلامی رو در اونجا تو این تصویر نشون دادم. الان داریم نشون میدیم، بفرمایید. بسیار خوب، اگر توجه کنیم به تصویر، در اون پایین در قاعده توحید قرار گرفته و در اضلاع نبوت، معاد و خدا در اون بارش. بپردازیم به همین توحید. من قبلن هم گفته بودم خیلی خوبه که درباره هر چیزی که صحبت میکنیم ابتدا اونو تعریف کنیم. وقتی که تعریفش رو بکنیم، مطلب به ما جنبه علمی پیدا میکنه. در اون گفتگوهای اولی یادتون میاد آقای سرغی؟ بله. خب حالا اینجا نقش مخرب توحید در باور به وحدانیت خدای موهوم که استقلال فرد در مقابل جمع، آقای احمدی اونجا از ملت سازی صحبت میکنه، یعنی فرد افراد، در نقش مخرب توحید در باور به وحدانیت خدای موهوم که استقلال فرد در مقابل جمع، محو و ناپیدا کردن فردیت مستقل در صفوف امت اسلامی و حذف رنگارنگی و تنوع از حیات اجتماعی و روانی انسان را نفی و نهی میکنند. تا کنون از طرف روشنفکران ایرانی و متفکرین مسلمان به علت دین‌خویی، اسلام‌بارگی، انس و الفت پایدار در رضا و تسلیم به قضا و قدر، من یه لحظه توقف کنم در این پدیده قضا و قدر. میدونید درباره قضا و قدر چه چیزایی گفتن؟ نه، ولی همینجا بهش باور دارم متاسفانه. ببینید، گفتن که این قضا و قدر مثل یه چوب دو سر طلاست. بله. حالا اون بی‌ادباب گفتن چوب دو سر گوهیه. بله. خب یعنی اینه که اگه یک فردی بلندش بره بالای یک ساختمان چند طبقه، از اونجا خودش بندازه پای بمیره، میگن قضا خدا خواسته بود که این اون بالا خودش بندازه پای بمیره. حالا اگه بره اونجا منصرف بشه بیاد پای نمیره، باز میگن قضا این بود، خدا خواسته بود که تو بری و بیای پای نمیری. حالا اگه رفت باز دو مرتبه از اونجا خودش انداخت پای رو نمرد، باز میگن قضا بود. این مسئله شاکله قضا قدار انداختن اونجا. خب کجا آسیب میزنه؟ به اراده شما. شما آقا به عنوان یک فرد ارادتون دست خودتونه، میتونید بریم بالا اون بالا خودتون رو بندازید پایین، بکشید، نه اندازه پایین کشتی نمیشید. این به قضا و قدر چه ارتباط؟ خب بعد میگه که اونس و الفت پایدار در رضا و تسلیم به قضا و قدر، ذوب در لقاح الله و تفکر اسطوره‌ای حاکم بر ذهنشان مورد بازنگری و کالبد کافی فلسفی قرار نگرفته تا ریشه های این سم فلجزا در مبحث جبر و اختیار در جهانبینی اسلامی که حوزه جبرش بزرگ با صدها اهرم کنترل و حوزه اختیار آن که انسان میتواند اراده خود را، اعمال و سرنوشت خیش را به دست گیرد، کوچک به توان بی نهایت است جستجو کند. زیرا در جهانبینی اسلامی در اصل توحید مسلمان به وحدتی نامعقول در پوشش دعوت می شود که تضادی آشکار با سرشت طبیعی، فرهنگ ملی، هویت انسانی، تناقض با شرایط جغرافیایی منطقه در انتخاب پوشش دارد. حال توحید چی هست؟ توحید در الهیات اسلامی، توحید عبارت از اعتقاد به وحدانیت خدای عالم که یگانه است و ترکیب از اجزا و صفات در او راه ندارد، زیرا وجود هر مرکبی محتاج به اجزا و ترکیب کننده آن اجزا
و وجودی محتاج به اجزا محال است متکی به ذات خود باشد و ذات خداوندی در صفات شریک و همتا ندارد. در اینجا من یه ذره توقف کنم. میگه توحید عبارت از اعتقاد به وحدانیت خداوند. برای چی میخواد بگه وحدانیت خداوند؟ داره زور میزنه با همین وحدانیت خداوند گفتن، یعنی اون خداوندان الهه های مهر و میترا و آناهیتا و در شبه جزیره عربستان سه تا هم الهه مادین سرشکی بودن، مثل لات و عزا و نمیدونم یکی دیگه هم هست، لات و عزا و منات، اینا را از صحنه بیرون کنه. در الهیات اسلامی توحید عبارت از اعتقاد به وحدانیت خدای عالم که یگانه است و ترکیب اجزا و صفات در اون راه ندارد، زیرا وجود هر مرکبی محتاج به اجزا و ترکیب کننده آن اجزا است و وجودی محتاج به اجزا محال است متکی به ذات خود باشد و ذات خداوندی در صفات شریک و همتا ندارد. همین یک قلم مغلطه و سفسطه در اثبات و تعریف امری موهوم باید ما را مشکوک کند که بنیانگذاران جهانبینی اسلامی چرا اصرار دارند الله را که جایگاهش در آسمان است در ذهن امت خود در هیئت و سیمای واحد نشان داده و آن را در فرهنگ ملت‌های تحت سلطه نهادینه کنند. خیزشگاه این جبر مخوف برمی‌گردد به سال‌های آغازین بعد از فروپاشی امپراتوری ساسانی و تشکیل دولت خلافت در عصر محمد که ناحیه حجاز و شهر مکه گرفتار بحران اجتماعی، اقتصادی و معیشتی حاکم بین قبائل در عربستان شمالی بود و برای برون رفت از شر آن بحران از یک سو نیاز به اتحاد برای تشکیل سپاهی نیرومند جهت تهاجم و گشودن مرزهای همسایه و تخلیه محیط از افراد بیکار و بزکار و از دیگر سو به چتر وحدت زای جایگزین داخل پرانتز آلترناتیو و افکندن سایه شوم آن بر سر ساکنان اقلیم‌های تحت سلطه بودند و در این راستا چه ابزاری بهتر از سنت رسول الله با پوششی واحد جهت بیرون راندن اهورامزدای زرتشتی، روح القدس مسیحی، یهوه شاه خدای یهودی و بودای هندی از روان تابانی ندیان بود. سرکردگان قبائل عرب در نصر قسطامیان و لخمیان اون تصویر ایران رو میتونید نشون بدید که اونجا شبه جزیره رو اونجا رو عصر قرن ششم رو نشون میده. خب در نصرشان قسطامیان و لخمیان دو امیر نشین تابع دولت بیزانس و امپراتوری ایران در جنوب غربی کشور به فرمان غریزه پی برده بودند که الله را میشود از یک طرف در نسوج روانی، سرشت زبانی و تارپود فرهنگی اقوام خاورمیانه در زدودن هویت ملی از حافظه جمعی آنها در ایجاد امت اسلامی ماهرانه و سخت به وساطت هنرهای تجسمی، موسیقیایی و مخصوصا افاضات کلامی پیکرگیری کنند که به تدریج در دراز مدت مبدل به تابوی ابدی، ازلی و اسطوره مقدس در مدنیت آنها شود و از طرف دیگر شاکله خاتم الانبیا را در انحصار نبی عربی تثبیت کنند. من در گذشته برای شما گفتم که این شاکله خاتم الانبیا را یه روز براش بحث میکنم، همینجا هست که دیگر احدی از سرکردگان بومی و ملی در حوزه اقتدارانها هوس رهبر معنوی سیاسی شدن به اندیشهش خطور نکند. حالا شما در نظر بگیرید در این جامعه‌ای که رژیم اسلامی حاکم هست آقای احمدی چگونه میخواد ملت سازی کنه، یعنی قهرمان به وجود بیاره. اون معلومه که سرشون میزنن میکنن زیرا در نتیجه حجاب، پوشش واحد، بیرنگ یا همرنگ، اون عکس زنان رو میتونین نشون بدی؟ بله پوشش واحد، بیرنگ یا همرنگ برای زنان و
و ختنه آلت تناسلی مردان. من یادم رفت یه عکسی از ختنه تناسلی مردان برای شما بفرستم که سنتی هستش که وقتی یهودی ها به چیز به مصر رفته بودن یا تبعید شده بودن، از کاهنان مصری اونجا یاد گرفتن و بعد همون رو برداشتن آوردن در دیانت خودشون استفاده کردن و اسلام از آنها اقتباس کرده. خطور نکنند. در نتیجه حجاب، پوشش واحد، بیرنگ یا همرنگ برای زنان و ختنه آلت تناسلی مردان تنها چند نمونه از صدها اهرم و ترفند خطرناک و مکارانه در ایجاد سلطه، مطیع نگاه داشتن، بی سیرت و بی صورت کردن انسان راست‌قامت بود که نیای کهن برای گردن فرازی، بالا رفتن پلکان دانایی و غلبه بر جبر طبیعت، حداقل 250 هزار سال تجربه رنجبار در بایگانی هوشمند انسان ذخیره کرده است که اسلام تا به تحمل این جسارت از جماعت خردمند که در میانشان زنان در خط مقدم مبارزه علیه توحید که خشت بنیادین جهانبینی اسلامی است، نقشی پررنگ و کارساز در بریدن بندها و شکستن سدهای اسارت ایفا میکنند را ندارد، زیرا حکومت بر یگانهای همسان و موریان صفت در جامعه سنتگرا که در آن خواهی نشوی رسوا به امر الله همرنگ جماعت باید شوی و تحمیل اقراض و احکام بر آنها به مراتب آسانتر از درگیری با فردهای متفاوت و مستقل که اصول را به چالش و فروع حاکم را نفی می‌کنند است. و به قول فرزانه بزرگ توس، خردمند که داستان بشنود به دانش گراید ز دین بگذرد. تا اینجا شما سوالی ندارید؟ نه خیر. من این مقالتون هم دارم نشون میدم به دوستانم، بگیم که این مقاله های شما معمولا در صفحه فیسبوک خودتون هست. صفحه فیسبوکتون رو هم نشون دادم، خیلی ساده، هم اسم خودتون هست یزدان خداوندلو، هم عکس شما اونجاست که دوستان مطمئن بشن که صفحه درست هست. بفهم. آها، در اینجا یادم افتاد، یکی از این دوستان شکایت کرده بود که این لوگوی صفحه شما رو هی زیاد نشون میده این آقای سربی. آها. اون رو یه ذره کمتر نشون بده. این حتما همشهری من هست. نمیدونم. به من گفتش که این هی مرتب این صفحه رو نشون میده، شما داریم پشت صحبت میکنی، ما داریم همون قیافت رو میبینیم، باز این میاد، باز میره، باز این میاد. یا بعد رفتا یه عکسای بعضی کسای دیگه هم میپره تو تصویر. بفرمایید. حالا در هر حال مسئله نیست. اینو من فقط خواستم اشاره بکنم. خب. به یکی دیگه از مسائل آسیب شناسی اشاره کنم. و اون پیامد شوم فلسفه سرای فانی و باقی در جهان بینی اسلامی است. شما نظرتون آقای سربی درباره سرای باقی و فانی چی هست؟ والا من پیرو خیامم، باز آمده ای کو که به ما گوید راز. بعد باز پیرو خیامم، این نقد بگیر و نسیه بر باد بده کاواز شنید. یعنی فکر نمی کنم جایی باشه و از لحاظ فیزیکی و اینها هم خیلی جایی سوال داره. مثلا نقل همین روح و اینها میدونیم حتی خودشون هم نمیتونن درست جواب بدن وقتی که برخورد. من باور ندارم، فکر کنم وقتی رفتیم دیگه تموم شده و بهشت و جهنم و سرای باقی و اینا همش همینی که هست. بله، خب شما طبیعتاً انسان قرن 21 هستید، اما این شاکله هزار سال در روان ما جا انداخته و هنوز هم مردم دارن بعضیا تکرار میکنن که این جهان جهان فانیه و بعد اون جهان باقی رو تو اونجا تو اون آسمان معلوم نیست کجا هست تو ذهنشون جا انداختن. خب به این مسئله باید آقای احمدی توجه کنه. آقای امیر احمدی، ببینید آقای هوشنگ امیر احمدی، بله ببینید، آخه مشکل من با اینها اینه، اینایی که میگن ما این جهان فعلی هست و این جهان بدیه و به جهان خوبی، همه اینها ببینید چقدر تلاش میکنن که توی این جهان بد بیشتر وایسن و هیچ کدومشون نمیخوان زودتر به اون سرای باقی بشتابن. و این مقاله هم که الان دنبالش رو میخوایم نشون بدیم و شما صحبت کنید همینه، پیامد شوم فلسفه سرای فانی و باقی در جهانبینی اسلامی. بله،
یکی از مضرات فاجعه باره و بیشمار ادیان ابراهیمی از جمله اسلام که آسیب فلج کنندی و فرهنگ جوامع تحت سلطه در اردوگاه اسلامی وارد و تیره بختی به آنها به ارمغان آورد، شاکله سرای باقی و فانی بود که پیامبرانش کوشیدن برخلاف جهانبینی میترائی با الهگان زمینی که پیوندندگان بیواسطی آدمی با عناصر طبیعت مثل خاک، آب، آتش و باد بودند، ابتدا ایزد یکتا را در ناکجا آباد آسمان قرار دهند با هیئتی انتزاعی مجازی که دور از دست و لمس پذیر نباشد و انسان کنجکاو نتواند آن را بررسی و نیرنگش را آشکار کند، و سپس تلاش نمودند با هزار ترفند تابعان خود را با دستان گشوده به سوی آسمان قرنها نسل اندر نسل به نیایش، ستایش و پرستش آن موجود خیالی، نرین صفت و موهوم مشغول و سرگرم کنند. و پیامد این سرگرمی شوم این بود که باورمندان دین خو زمین زیر پا و توجه به طبیعت گرامی را به دست فراموشی سپارند. آقای احمدی باید توجه کنه به این مطلب و مقام هستی بخش آن را مورد بیمهری قرار دهد و خود را از سخاوت این سیاره گوهری و حیات بخش محروم و با تحقیر آن را سرای فانی بنامد که در آرزوی سرای خیالی و باقی منزل گزیند و در این راستا نظرش از زمین به آسمان معطوف و توانایی نگاه از بالا به قضایا گشودن راز و رمز طبیعت را از دست بدهد. آقای احمدی باید توجه کنه که تا زمانی که دیدگاه انسان ایرانی رو از آسمان به زمین و طبیعت گرامی معطوف نکردیم، ما قادر به ساختن ملت سازی و ملت گرایی و این حرفا نیستیم. این دیدگاه رو باید برگردیم به زمین، به کشورمون. آقا در صحبتهاش داره میگه که نمیشه که ملت تمیز باشه و کشورش تمیز نباشه. خیلی خوب، برای اینی که شما اون کثافت‌هایی رو که در کشور موجوده رو بتونید در دیدگاه اینا، یعنی در افق نگاه اینا قرار بدید، دیدگاهشون رو از آسمان معطوف زمین کنید و بهشون بگید که اون سرای باقی موهومه، هر چه که شما نیاز دارید در همین طبیعت قرار داره. آقای خداوند رو بله میخوام. جالب اینجاست که اگر این پدیده‌ای که شما میگید عملی بشه، اگر این سرای باقی رو تمیز و درست نگه دارن، بهشون بگیم خب اگه سرای احتیاج نداره که بریم دیگه اونجا، اصلا حالا اگه رفتینم اونجا احتمالا بهتر از اینجا خواهد بود، چون اگه خدای هست و اینها باید شما رو بهتر از اینجا، پس اینجا رو تا موقعی که میتونید بهتر کنید، تمیزتر کنید، مرتبتر. خیلی خوبه که به این مسئله اشاره کرد. خب گشودن راز و رمز طبیعت رو از دست بدن، درهای تعقل، ترقی، نوآوری را بر زندگی خیش ببندند و در سراشیب فقر مادی و معنوی خود را حقیر، ناتوان، کوچک و نیازمند خدا بدانند و به ریسمان او آویخته و در طلب نیازمندی ها گرفتار سموم فلجزای ایدالیسم ذهنی شود و چون الله به عنوان اوبیکت، یعنی اون چیزی که مورد نظره، یعنی شیء مورد نظر، مجازی، انتزاعی، ناپیدا، خیالی و توهمی بود، باورمند خوشخیال اطمینان نداشت که در این سوداگری و دیوزگی از قادر متعال که ساخته ذهن بشر است تقاضایش اجابت می شود یا نه، و چون از عاقبت داد و ستد آگاه نبود، موضوع را به لطف پروردگار و کرامت بیکرانش با موزیگری واگذار کرد و سرانجام در معده عفونتبار قضا و قدر، یعنی اگر خدا بخواد میده، اگر نخواد نمیده، در قضا و قدر در ذهن علیلش حزم به توکل رب الله دل بست
و خرمای نقد سرای فانی را به حلوای نسیه سرای باقی فروخت. شما بحثی در این زمینه داری؟ اشاره میخواید بکنید؟ خب به یک مسئله دیگه در آسیب شناسی فرهنگی اشاره کنم که اسمش مقام آدمی به خصوص ایرانیان در جهان بینی اسلامی. شما میتونی اون تصویر حضرت رسول رو نشون بدی که سوار اسبی هستش که چهره زن داره؟ بله بله. اجازه بدید. تصویر مربوط به معراج محمد است و طبق روایات اسلامی جبرئیل، میکائیل و اسرافیل، من دو تا عکس برای شما فرستادم. یه عکسی هستش که افقی پهن گسترده است. اون منظورمه. تصویر مربوط به معراج محمد است و طبق روایات اسلامی جبرئیل، میکائیل و اسرافیل براق برای ایشان میآورند، یعنی اون اسبه، تا سوار بر اسبی بدون بال با سیمای شاهزاده خانم و قرآنی در دست به معراج برود. شما در نظر بگیرید ببینید که تصویر شاهزاده خانم ایرانی رو میذارن روی اسب و حضرت رسول به اون سوار میشه. خب این از کجا آوردید؟ آیا اینو تحقیر و اهانت نمیدونی؟ این تصویره رو از کجا آوردید شما یا مال کجا؟ من اینا رو من توی اون چیزه که مینیاتورهای ایران بلد. اصلا مینیاتورهای ما انباشته از این تصاویر لوسمنش و مزخرف و توهین کننده است. شاهزاده خانم و قرآنی در دست به معراج برود و در دست یکی از فرشتگان جامی اندران ملاقی وجود دارد که درونش احتمالاً شربت گوارای بهشتی که حضرت را از بلای آتش دور نگاه دارد به حضور ختمی مرتبت رسیده و در این تابلو به جای حاله نور الهی که معمولاً بر گرد سر مقدسان تاریخ اندیش می کشند براق اسبی شبیه زنان اشرافی شاه بر تن و تاج ملکه بر سر دارد و هدفمند جهت اهانت بر شاهنشاهی ایران در مقابل اعراب بادیه‌نشین به تصویر کشیده شده است و با تأسف بسیار در صده‌های اخیر عوام باورمند و تحصیل کردگان دین خوب در رأسشان درباریان بله قربانگو به محتوای تحقیرآمیز این مینیاتورهای لوسمنش توجه نکردند. میتونید تصویر دیگه ای رو نشون بدید که عمودی هستش که حضرت رسول رو سوار بر اسب نشون میده؟ من فقط اونو داشتم، عمودیه رو داشتم و اونو نشون دادم. اون قبل دو تا عکس فرستادم برای شما. متأسفانه ما اینجا 6 تا عکسی که گرفتیم همین ها هست و اون یکی یا نیومده یا نگرفتم. در هر صورت این در هر حال در یک عکس دیگه به اونجا اشاره میکنم، به این نقاشی مینیاتور توجه کنید. رسول الله را سوار بر اسبی با سیمای زن به تصویر کشیده. همین یک قلم اهانت به مقام انسان ماهیت جامعه اسلامی را برملا میکند و باید داستان را تا انتها خوانده باشید که آموزه های محمدی تابعانش به خصوص زنان را بر روی کدام پله از هرم اجتماعی می نشانند و چه اهدافی را دنبال میکنند. هدف حیوان کردن انسان و سوار بر گردش شدن است. آقا اون عکس افقی را پیدا کردم. آفرین. الان این عکس افقی رو دارم. آها این دیگه خیلی جالبه. اصلا قسمت گردن و سر اسب یک خانومی هست و بله بله اونجا حد داده بودم. آها اجازه بدید. بله این رو من نگه دارم. بله بله اون دوتا فرشتم، یکیش که کاسه‌ای نمیدونم والا شراب آشرشته از چیه براش داره میاره. خب جالب شد، خوب شد. اینم تصویر من که تا حالا خراب نشده. نه نه درست شده. هر کاری چند مدت انجام میدید کار خوبیه. اگه قبل از برنامه‌تون قبل از برنامه من یه نیم ساعت خاموش میکنم کامپیوتر رو. آها بعد روشن میکنم. بعدم که خب شما گفتید اینجا همه اون فیسبوک و نمیدونم صفحات دیگه و همه چیز رو قطع میکنم که فقط من با ورد و اسکایپ با شما در رابطه باشم. بسیار کار خوبی انجام دادید. امروز حتما نتیجهش رو بعد خودتون میبینید و فکر کنم مورد پسند شما هم باشه. هم نور
خوب شده، هم صدا خوب بود، همه چیز ردیف بود. من ساکت میشم دنبالش. شما بار دیگه لطفا میتونید اون اصول دیانت اسلامی رو نشون بدید؟ بله بله بله، پلیر فایل بفهم. اونجا من درباره توحیدش صحبت کردم، حالا اینجا در کلیتش میخوام کوتاه و فشرده صحبت بکنم. در حوزه آسیب شناسی هم اینا ها، یعنی اینکه چگونه تو فرهنگ ما عناصری آسیبزا وارد شده و ما هم بیخبر از این عناصر هستیم. اصول دیانت اسلامی، دیانت اسلامی یعنی خرافات سازمان یافته، زیرا اصول آن اثبات پذیر نیست. یعنی شما معاد رو چگونه میتونید ثابت بکنید؟ همین توحید رو چگونه باور داشتن به وحدانیت خداوند؟ اصلا خداوند کجا هست که شما به وحدانیتش باور داشته باشید؟ اینا اثبات پذیر نیستن. دیانت اسلامی یعنی خرافات سازمان یافته، زیرا اصول آن اثبات پذیر نیست. توحیدش در قاعده یعنی تفکر یک بودی. میدونید در توحید براش هم یه ابزار دیگه ای ساختن، اون صراط المستقیم است. صراط المستقیم درست کردن که میگه فقط تو این خطی که ما گفتیم باید حرکت بکنی، به چپ و راست نگاه نکنی، حق نداری به بالا به این ور اونور نگاه کنی، فقط تو این راستا. خب توحیدش در قاعده یعنی تفکر یک بودی که رادیکالیسم ارتجاع دینی محصول آن است. نبوتش یعنی امتیاز دادن به فردی خود برگزیده در سلطه بر جمعی کثیر، که مشروعیتش را نه از مردم بلکه از رب الله میگیرد. معادش مهملی برخواسته از سالوسی مرکب که وعده حلوای نسیه را در نیستی جایگزین خرمای نقد در هستی میکند. صراط المستقیمش یعنی جاده یک طرفه که در شیاری تحت سلطه سنت کنجکاوی و روح نوگرایی را از پیکر روانی انسان حذف میکند. مقلدش یعنی اون آقا شیخه، مقلدش که قلاده تابوهای ابدی ازلی مقدس شده را بر گردن آدمی میآویزد تا کر و کور به دنبال اهداف ابلیس روان باشد. فلسفه جبر و اختیار، فلسفه جبر و اختیارش که حوزه جبر آن بزرگ به توان بی نهایت با صدها ابزار کنترل در بریدن زبان اعتراض ترقی خواهان، و حوزه اختیارش که انسان می تواند اراده خود را تحمیل و سرنوشت خیش را به دست گیرد، کوچک به توان بی نهایت است. فروعش هزار بار کثیف‌تر از اصولش نسبت به بهداشت جسمی و روانی انسان. نمازش یعنی فرومایی کردن انسان راستقامت در پیشگاه الله موهوب. عبادتش یعنی آلوده کردن آدمی به سم فلیزای از خود بیگانگی. روزه گرفتنش یعنی صدمه زدن به سلامت انسان. امر به معروف و نهی از منکرش یعنی دخالت مسلمان در امور دیگران. خمس و زکاتش یعنی پرداختن به یک پنجم از مال خود به تولید، پرورش و حراست از انگل و پارازیت های نهاد دیانت. من فکر می‌کنم که زمان زیادی دیگه باقی نمونده که یک مقاله بلندی رو بخونم. متاسفانه همینطوره. اگر اجازه بدید همینجا این برنامه رو امروز خاتمه بدیم، یا اینه که من یه مطلب کوتاه دیگه 3 دقیقه‌ای رو بخونم؟ بفرمایید، حدود 3-4 دقیقه اگه باشه خوب. بسیار خوب. من یه دونه مقایسه کردم، مقایسه دین با اتومبیل، برای یافتن علت عقب ماندگی. این مسئله عقب ماندگی رو بعداً توی جلسه بعدی دربارش گفتگو می‌کنیم. باشه؟ باشه. برای یافتن علت عقب ماندگی و تخریب زندگی انسان، موضوع را با یک مثال قابل لمس کنم. اگر ساختار دین را با دستگاه یک اتومبیل مقایسه کنیم که هر دو ساخته دست و مغز انسان است، هر قطعه‌ای که در اولی به کار رفته مخرب روان آدمی یعنی در دین، و در دومی مفید بر زندگی او، و مشکل در این است که اولی پدیده است معنوی که به سادگی نمی‌شود نقش مخرب هر قطعه را مشخص کرد، و دومی ساختاری مادی دارد که به سادگی یک مکانیک قطعه فرسوده را تشخیص و تعمیر می‌تواند بکند. دو، اولی را مقدس
الهی و ازلی ابدی جلوه دادند که منافع اقلیت امتیاز طلب شیخ و شاه را تضمین می کنند و دومی نه مقدس، نه الهی، نه ازلی و ابدی است. سه، اولی انسان را برده و بنده برای بار بردن و استعمار تحقیر می کند و دومی در خدمت انسان بار و خود او را حمل می کند. چهار، اولی ساختارش تغییر ناپذیر و دومی مدام خود را کارآمد و مدرن تر می کند. ختم جلسه. بسیار ممنونم از شما دوستان عزیز. آقای یزدان خدابندلو از آلمان هر هفته چهارشنبه ساعت 9 شب به وقت آلمان با ما خواهند بود. شما هم اگر در رابطه با صحبتهایی که ایشون کردن پرسشی دارید یا نظری دارید، با اجازه اون دوستمون و شما ما این فیسبوک شما رو نشون بدیم. با فیسبوک ایشون که خیلی ساده اسم و فامیل خودشون هست و عکس خودشون تماس بگیرید، یا با ایمیلی که الان بهتون نشون میدم، اون هم ساده است، وای خدابندلو، که این وای اول یزدان هست، خدابندلو @ymail.com. و اگر هم برای شما مشکلی هست میتونید با شماره تلفنی که اینجا ما دادیم، با ایمیلی که داریم تماس بگیرید. من پیام های شما و نوشته های شما رو برای ایشون منتقل میکنم، ایشون هم تا حالا پاسخ دادن، از این بابت ازشون ممنون و متشکرم. آقای خدابندلو، شما، من میخواستم یه مطلبی رو کوتاه بگم، اشاره کنم. بفرمایید. شما هم شماره تلفن منم میتونید بگید، اما توصیه میکنم به من کمتر ایمیل بزنن. چرا؟ برای اینکه این ایمیل ها میاد توی این ایمیل های کلی من که در روز 300 400 600 700 تا ایمیل هست، من حوصله ندارم برم اینا رو تک تک نگاه کنم. بله بله. و اینا بهتر هستش که در همین چت خصوصی فیسبوک یا در همون فیسبوک مکتبش رو بگذارم. بله بله. من فکر کنم همه رو میبینم. فکر کنم فیسبوک بهتر هست برای خود من، هم حقیقتا فیسبوک سریعتر و بهتره. از توضیحی که دادید ممنونم، بهترین حال براتون آرزو میکنم. با امید دیدارتون هفته آینده. روز و روزگار بر شما خوش. بدرود عزیز. مرسی. خب دوستان عزیز، شما هم اگر صحبتی دارید، حرفی دارید برای گفتن و مایل هستید که حرف خودتون رو با دوستان بیننده و شنونده در سر تا سر جهان در میان بگذارید، هیچ جا بهتر از تلویزیون مردم نیست. ما تا ساعت 5 براتون یکی دو تا ویدیو که از خیام و احمد شاملو و شجریان یا از آقای یدالله طارمی همشهری عزیزمون هست پخش میکنیم. ساعت 5 بعد از ظهر برنامه زنده رو با آقای پرویز مینویی از تگزاس ادامه میدیم. لطف کنید تلویزیون مردم و برنامه تلویزیون مردم رو، برنامه سوربی با مردم یا دیگر برنامه ها رو، هر کدوم که مایل هستید با دوستان خودتون شیر کنید، معرفی کنید، و از این بابت من از شما پیشاپیش ممنون و متشکرم. روز روزگار بر شما باشید.